مصنف عبدالرزاق صنعانی جلد دوم صفحه 123. این حدیث 22752 ان عمر بن الخطاب صلى العشاء الاخره بالجابیه. عمر بن الخطاب در جابیه بود، نماز عشاء را خواند. فلم يقرأ فيها. هم دو سوره این آیات شد. گفت فانی سهوت. اینجا گفت که من سهو کردم. جهزت عیرا من الشام. یک قافله را از شام فرستاده بودم، اون به مدینه رسیده، من فکرم به اون بود. گفت که مؤذن را بخواهید. مؤذن را خواستن، فاقام الصلاه ثم عاد فصلى العشاء للناس. مردم جمع کرد و گفت که بیاین که من به شما نماز بدم. اذان هم از سر گفتن. خب اگر نماز باطل، اذان که باطل نبود. بعد خطبه ایراد کرد، گفت که لا صلاه لمن لم يقرأ فيها. نمازی که در او قرائت حمد نباشه، سوره نباشه، اون نماز اصلا باطله. ان الذي صنعت آنفا اني سهوت. حالا این کاری را که انجام دادم او باطله، سهو کردم. اني جهزت عیرا من الشام حتى قدمت المدینه فقسمتها. شترهای را از شام فرستاده بودم، او به مدینه رسیده بود و اون را من بین مردم تقسیم کردم و فکرم به اونجا بود. اون نماز قبلیت که در اون حمد و سوره نخواندی، چرا اعاده نکردی؟ عمر بن